سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با هم دیگه 20 مواد غذایی رو که برای سلامتی بدن خطرناک و موجب سرطان میشه بررسی خواهیم کرد. مطالعات اخیر نشان داده که حتی غذاهای محبوب نیز میتونه تحریک کننده خطر سرطان باشه. در اینجا 20 نوع مواد غذایی رو بررسی خواهیم کرد. مورد اول شکر هست. شکر از مواد سرطانزاست و باید خودمون رو از شر شکر و شیرینیجات تصفیه شده خلاص کنیم. شکر فاقد هر گونه ارزش غذایی و بدن رو از ویتامین ها و مواد مغذی محروم میکنه. شکر تصفیه شده با سلول های سرطانی مرتبط هستند. به همین دلیل بهتره که از شیرین کننده های طبیعی استفاده کنید. دوم، نوشیدنی های گازداره. این نوع نوشیدنی ها دارای طعم و تراوت خاصی هستند که ناشی از شکر، رنگ ها و مواد شیمیایی است که باعث میشه اسید رو در بدن افزایش بدن. همه این مواد میتونن رشد سلول های سرطانی رو تشویق کنن. همینطور یک نوع قند مورد استفاده در نوشابه ها به نام فروکتوز با سرطان لوزور معده که بر اساس یک مطالعه خاص برای متیل امیدازول مرتبط بوده و نوشیدنی های گازدار نیز به عنوان یک عامل سرطانزای بالقوه مورد مطالعه قرار گرفتن در ارتباط بودند. این ماده شیمیایی در نوشابه های گازدار، کوکاکولا و نوشابه هایی که رنگ آن قهوه‌ای هستند وجود دارد. مورد سوم، گوشت های فراوردی شده است که مواد افزودنی و مواد شیمیایی فراوانی به گوشت اضافه می کنند تا ماندگاری اون حفظ بشه و طعم اون بهبود بیابه. سازمان جهانی بهداشت پس از بررسی 800 مطالعه به این نتیجه رسید که گوشت های فراوردی شده در واقع سرطانزا هستند و خوردن 4 تکه بیکن در روز خطر ابتلا به سرطان روده بزرگ رو تا 18 افزایش میده. گوشت‌های این محصولات به صورت تازه فروخته نمی شود. محصولاتی مانند سوسیس، بیکن، ژامبون، سوسیس و هات داگ از این محصولات هستند. همینطور برای گوشت قرمز سازمان جهانی بهداشت در مطالعه خود این محصول رو یکی دیگر از عوامل احتمالی ایجاد سرطان در انسان نام برده. به گفته این سازمان سرطان‌های روده بزرگ، پروستات و پانکراس با خوردن گوشت قرمز ارتباط دارند. مسلماً گهگاهی لذت بردن از مصرف چند تکه گوشت قرمز با استفاده زیاد آن بسیار متفاوته. مورد چهارم، پاپکورن کیسه‌ای ماکروویو هست. اگرچه ذرت بوداده به عنوان یک میان وعده سالم حاوی پتاسیم، آهن و فیبر در نظر گرفته شده، اما ماده شیمیایی که در کیسه و توسط ماکروویو تجزیه میشه ترکیبی رو تشکیل میده که با سرطان کبد و پانکراس مرتبطه. اگر برای طعم دهنده اون میتونه باعث بیماری دیگری به نام ترومبوآنژیت انسدادی بشه که در اثر آن رگ‌های خونی کوچکی ایجاد میشه و باعث التهاب و تورم در بدن میشه. مسلماً تهیه پاپکورن به روش سنتی بسیار سالمتر خواهد بود. مورد پنجم، میوه‌های آلوده به آفت‌کش‌ها در مزارع هستند. برخی از این آفت‌کش‌ها با سرطان مرتبطند. لیست زیر میوه‌های آلوده به آفت‌کش رو معرفی میکنه. اولیش سیب هست، دوم هلو، سوم انگور و چهارم توت فرنگی ها هست. البته راهکار ساده‌ای برای از بین بردن بخش عمده از این آفت‌کش‌ها وجود داره و این طریق اینه که پس از خرید این میوه‌ها از مغازه اونها رو به مدت 10 دقیقه در محلولی از آب و سرکه رها کرده و پس از آبکش کردن و شستن با آب میتونید اونها رو مصرف بکنید. مسلماً بهترین راه خرید میوه و مصرف اون نوع ارگانیک آن میباشد. مورد ششم، چیپس سیب زمینی است. سیب زمینی حاوی یک ماده شیمیایی سرطانزاست که با پختن در دمای بالا فعال میشه. این مواد شیمیایی به نام آکریل آمید که در پلاستیک و کاغذسازی و همچنین در دود سیگار یافت میشه، در فرایند آماده سازی چیپس استفاده میشود. پروژه ملی سمشناسی و آژانس بین‌المللی تحقیقات سرطان چیپس رو به عنوان یک عامل سرطانزای احتمالی برای انسان نامیده. سیب زمینی سرخ کرده و چیپس سیب زمینی به عنوان یک عامل سرطانزای خطرناک برای انسان شناخته شده است. سیب زمینی سرخ کرده عامل سرطانه که باعث فعال شدن آکریل آمید در دمای بالا میشه.
شماره 9 ماهی سالمون پرورشی یا استرخی است. مسلماً ماهی سالمون طعم خوبی داره و به عنوان منبع امگا 3 شناخته میشه. اما ماهی آزاد کنسرو شده آن بسیار سالمتر از ماهی پرورش یافته در استرخه، چون ازدحام بیش از حد ماهی‌های سالمون پرورشی در استرخ افزایش حجم ماهی‌ها منجر به وجود مشکلات سلامتی میشه. یکی از این علائم اینه که رنگ آنها طبیعی نمی باشد، چون با مواد شیمیایی تغذیه شدن تا رنگ صورتی متمایل به قرمز داشته باشند. سعی کنید همیشه برچسب‌ها رو با دقت مطالعه کنید تا ببینید ماهی سالمون از کجا و چه منطقه‌ای میآید. به عنوان مثال ماهی‌های منطقه مدیترانه 50% حجم جیوه رو دارا میباشند. برخی از کشورها از ماده شیمیایی به نام بیسفونول یا BPA برای پوشش قوطی‌های گوجه فرنگی و سایر غذاهای کنسرو شده استفاده می‌کنند. همینطور در کشورهای دیگر به دلیل سمی بودن این مواد ممنوع می‌باشه. گوجه فرنگی اسیدی است و میتونه باعث ایجاد BPA بشه. BPA با مشکلات متعددی مانند بیماری‌های قلبی، دیابت و سرطان مرتبطه. همینطور درب ظروف شیشه‌ای نیز حاوی BPA میباشه، بنابراین نمیتوان از آن به عنوان جایگزین استفاده کرد. مسلماً استفاده از گوجه فرنگی ارگانیک میتونه مطمئن ترین انتخاب باشه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، عضو کانال ما بشید، چون لایک کردن و عضو شدن شما باعث میشه که این ویدیو در معرض تماشاگران بیشتری قرار بگیره. مورد 11 روغن هیدروژنه هست. روغن هیدروژنه فرایند شیمیاییه که از شکل جامد به روغن هیدروژنه مایع تبدیل میشه و هنگام مصرف این روغن سبب میگرده ساختار قشای سلولی انسان تغییر بکنه و خطر 2 برابر شدن سرطان سینه در زنان ناشی از سطوح بالای چربی‌های پخته شده و غذاهای سرخ شده مانند استفاده از روغن مارگارین رو افزایش بده. مورد 12 آرد سفید تصفیه شده است. برای سفید کردن آرد از گاز کلور استفاده می کنند. آرد سفید همچنین دارای شاخص گلیسیمی بالایی است، به این معنی که سطح قند خون و انسولین پس از خوردن غذاهای محتوی آرد سفید افزایش پیدا میکنه. شواهدی وجود داره که نشان میده در این فرایند اثرات تحریک کننده سرطان یافت شده. یک مطالعه نشان داد که کربوهیدرات‌های تصفیه شده منجر به افزایش 220% سرطان سینه در زنان میشود. مورد 13 در سال 1988 آژانس بین‌المللی تحقیقات سرطان الکل رو به عنوان عامل ایجاد کننده سرطان معرفی کرد. دانشمندان همچنین دریافتند که سرطان مصرف کنندگان الکل بسیار شایع‌تر است. همینطور سرطان‌های دیگری مانند سرطان دهان، گلو، سینه و روده رو به وجود میاره. مورد 14 ترشی و سایر خیارشورهای خوراکی شور محصولاتی هستند که مراحل تخمیر ترشی رو در سرکه و نمک زیاد طی کردند. این محصولات حاوی پروبیوتیک هستند که موادی مفیده. با این حال ترشی ها حاوی مقدار زیادی سدیم هستند که باعث میشه این ترشی ها با سرطان معده مرتبط بشن. تیمی از پزشکان در ترکیه دریافتند که بیماران مبتلا به سرطان معده نسبت به بیماران بدون سرطان از ترشی زیادی مصرف می‌کردند. مورد 15 محصولات GMO می باشد. ارگانیسم های اصلاح شده ژنتیک موجودات زنده‌ای هستند که عمدتاً به صورت گیاه و یا حیوانات DNA یا مواد ژنتیکی آنها به طور مصنوعی تغییر کرده تا بهترین محصول رو ارائه بدن، مانند ذرت، سویا و اخیراً در میوه ها استفاده میشه. این محصولات با کمک علم مهندسی ژنتیک در برابر حشرات مقاوم میشوند. در حال حاضر اثرات سلامتی این محصولات به طور قطعی بر روی انسان مشخص نشده، ولی برای سلامتی مضر هستند. مورد 16 شیرین کننده های مصنوعی. در یک مطالعه دوزهای بالای شیرین کننده در موشهایی مورد بررسی قرار گرفت و نتیجه نشان داد که باعث سرطان می شود. یک مطالعه دیگر ثابت کرد موشهایی که پس از مصرف اسپارتام که یک شیرین کننده مصنوعی است دچار سرطان لنفوم و سرطان خون شدند.
مورد 17 محصولات رژیمی هستند. محصولات رژیمی غذاهای فراورده شده این که دارای سطوح بالای طعم‌های مصنوعی، سدیم و رنگ‌های مصنوعی اند که برای جذاب کردن آنها استفاده میشه. با مواد شیمیایی سرطانزا در محصولاتی مانند رژیم غذایی مرتبط هستند. همینطور نوشابه‌های انرژیزا یا محصولات لبنی کم چرب با انواع مختلفی از سرطان‌ها، مشکلات قلبی و سایر مشکلات سلامتی جدی و بالقوه مرتبط هستند. مورد 18 غذاهای پرچرب هست. چربی ها و سرطان ارتباط محدودی با هم دارند، اما خوردن غذاهای پرچرب میتونه باعث مشکلات سلامتی دیگه بشه که در نهایت میتونه منجر به سرطان و مبتلا شدن به چاقی مفرط بشه. چاقی خطر ابتلا به سرطان روده، سرطان سینه، لوزالمعده و کلیه رو افزایش میده، در حالی که رژیم غذایی کم چرب میتونه به شما کمک بکنه وزن سالمی داشته باشید و از این خطرات به دور بمانید. مورد 19 استفاده از گوشت و مایه‌های دودی هستند. در فرایند محصولات حیوانی مقدار زیادی مواد خطرناک سرطانزا در گوشت حفظ می شود. گوشت‌های دودی سرشار از سدیم هستند و احتمالاً با سرطان روده مرتبطند. همینطور غذاهای کبابی رو نباید از لایه بیرونی گوشت کباب کرد، زیرا باعث سرطان میشه. سالمترین تهیه گوشت از طریق آب هست و یا استفاده از فر اجاق گاز می باشد. 20 و آخرین مورد استفاده از محصولات لبنیه. محصولات لبنی که خطر ابتلا به سرطان‌های تخمدان و پروستات و احتمالاً سرطان سینه رو در اشخاص افزایش میده و گمان بر اینه که با مصرف شیر، پنیر و سایر محصولات لبنی مرتبط باشه. همینطور تحقیقات بیشتری برای ارتباط این که شیر به دلیل وجود مقدار کلسیم آن به کاهش خطر سرطان روده کمک میکنه که توسط تحقیقات سازمان سرطان انگلستان انجام شده است مورد نیاز می باشد. دوستان شما تا این ویدیو با ما بودید، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال ما بشید، چون باعث میشه که این ویدیو برای تعداد بیشتری به نمایش در بیاد. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.